همراه هستیم با آقای دکتر عبدالواحد افضلی، استاد دانشگاه تورین از ایتالیا. آقای دکتر افضلی سلام. یکی از سوالاتی که در این خصوص پرسیده میشه این است که چه راهکارهای داخلی و خارجی برای تن دادن طالبان به پذیرش رسمیت سایر ادیان و مذاهب به ویژه آزادی عمل برای شیعیان افغانستان وجود دارد؟ با سلام خدمت شما و بینندگان عزیز، عرضم به حضور شما که گروه طالبان در واقع یک گروه بنیادگرای با اندیشه های ایدئولوژی سلفی است. اینها یکی از گروه ها و اقلیت هایی را که بر نمی تابند و در آینده نیز اقدامات شدیدتر را بر علیه اونها انجام خواهند داد. به لحاظ مذهبی جامعه تشیع هست و به لحاظ قومی مردم هداره هستند که اکثرا تابع فقه جعفری هستند. بنابراین این انتظار میره که در آینده محدودیت ها بیشتر بشه تا کمتر بشه. اما اینکه چه کاری بشه انجام داد، یک مورد این هست که باید جامعه تشیع همکاری خودش رو با طالبان باید قطع بکنن و آنچه که امروز طالبان از آن نگران هستند و بیشتر از هر چیزی طالبان را تهدید میکنه انزوا هست. در انزوای بین المللی قرار دارن و باید در انزوای داخلی نیز قرار بگیرن تا جامعه جهانی متوجه وقامت اوضاع بشن. از این جهت ما گاهی در خبرها می‌شنویم که جامعه تشیع، افرادی که به نمایندگی از جامعه تشیع تحت عنوان مجموعه علمای تشیع و امثال اینها با طالبان نه تنها همکاری می‌کنند که در نشست‌های برامرزی برای طالبان می‌بینیم که حتی تبلیغات می‌کنند و برای اینها به اصطلاح انگلیسیش لابی‌گری می‌کنند. و ما شاهد بودیم که هرچه همکاری جامعه تشیع با گروه طالبان بیشتر شده است، این گروه محدودیت های بیشتر را بر جامعه تشیع وضع کرده است. بنابراین باید همکاری با این گروه را قطع بکنند، نه به منزل اینکه با اون وارد مخاصمه بشوند، حداقل نسبت به فعالیت های این گروه بی تفاوت باشند و وضعیت خنثی را در پیش بگیرند. این از لحاظ وضعیت داخلی و به لحاظ بین المللی نیز باید لابی بیشتری با نهادهای بین المللی صورت بگیره تا فشار بیشتر و مضاعف را بر طالبان وارد بکنند تا این حق طبیعی و اولیه شهروندان افغانستان که حق دارند که آزادی مذهبی داشته باشند و دسترسی به منابع مذهبی داشته باشند در نظر گرفته شود. بسیار متشکرم از شما دکتر عبدالواحد افضلی، استاد دانشگاه تورین از ایتالیا با ما همراه بودند.